طرفدارای سریال ترکی بگین ببینم سریال پرطرفدار مریم رو دیدین یا نه؟ از زندگی خصوصی بازیگرای اون خبر دارین؟ از روابط عاشقانه جنجالی که توی این سریال به وجود اومد چیزی شنیدین؟ واسه دونستن جواب این سوالا همین حالا کانال لنز رو سابسکرایب کنید و تا آخر این ویدیو همراه ما باشین. شماره 8. کنان آجار. به کنان باید لقب مرد جنجالی و پرحاشیه سریال مریم رو داد، چون با بازی توی این سریال نه با یکی بلکه با 2 تا از بازیگرای این سریال که دوست صمیمی همدیگه بودن رابطه عاشقانه برقرار کرد. اون اولش با سرنای آکتاش که نقش پارتنرش رو توی همین سریال بازی می‌کرد وارد رابطه شد، اما خیلی زود سرنای رو ول کرد و با آچلیا توپال رابطه عاشقانه رو شروع کرد تا اینجوری دوستی آچلیا و سرنای خاتمه پیدا کنه. باید بگم که رابطه کنان و آچلیا همچنان ادامه داره و اینستاگرام این زوج حالا پر از عکسای عاشقانه شونه. شماره 7. ایپک تنورجای. این بازیگر زیبا و مدل قدیمی ترک در سال 1992 با نورتین ارسوی ازدواج کرد. این زوج در سال 1996 صاحب یه دختر به اسم یامور شدن، اما با وجود این دختر توی همون سال از هم جدا شدن. شماره 6. سرنای آکتاش. سرنای در مارس 2018 با همبازی خودش در سریال مریم کنان آجار رابطه عاشقانه‌ای رو شروع کرد. اما این رابطه خیلی زودتر از انتظار در ژوئن 2018 به آخر خط رسید و ظاهراً کنان این رابطه رو به خاطر دوست سرنا یعنی آچلیا توپال اولو تموم کرد. گویا درستم بود، چون بعدا مشخص شد که کنان و آچلیا با هم رابطه عاشقانه‌ای رو شروع کردن. سرنا که بعد از کنان کسی رو توی زندگیش راه نداده، در این مورد میگه که دیگه اعتقادش رو به عشق از دست داده. شماره 5. جمال توکتاش. جمال سالهاست که داره یه رابطه عاشقانه و شاد رو تجربه میکنه. اون در سال 2014 با دنیای مجردی خداحافظی کرد و با بازیگری به اسم نرگس استورک ازدواج کرد و حاصل این ازدواج یه پسر به اسم یامانه. جمال مرتباً عکسای خانوادگی و عاشقانه‌شون رو توی شبکه‌های اجتماعی به اشتراک میذاره. میخواین بدونین توی زندگی خصوصی زوج دوست داشتنی این سریال فورکان آندیچ و آیچا آیشین توران چه خبره؟ اصلا کسی توی قلب اونا هست یا نه؟ پس بی معطلی عضو کانال لنز بشین و در ادامه همراه ما باشین. شماره 4. بستمسو ازدمیر. بستمسو تا حالا چند تا رابطه کوتاه تجربه کرد و درگیر چند تا شایعه عاشقانه هم شده. این بازیگر در سال 2017 یه 8 ماهی با جان یامان در ارتباط بود و بعد از اون در سال 2018 با وکیلی به اسم نائل گونلی وارد رابطه شد و به تازگی گفته میشه با تاجری به اسم اونجا سونمز رابطه عاشقانه رو شروع کرده. اما علاوه بر اینا توی این سالا شایعه رابطه اون با کسایی مثل اورجان انگین، چاتای اولسوی، امید ابراهیم و انگین آکیورک هم به گوش رسیده. شماره 3. آچلیا توپال اولو. آچلیا و جان یامان در سال 2015 بعد از همبازی شدنشون در سریال عشق از روی لجبازی یه رابطه عاشقانه خیلی کوتاه رو با هم تجربه کردن. بعد از اون آچلیا یه رابطه کوتاه مدت دیگه رو هم با سرهاد کلیچ تجربه کرد و در نهایت الان آچلیا با کنان آجار در ارتباطه. کنان و آچلیا در سال 2017 با بازی در سریال مریم با هم همبازی شده بودن و آشنایی اونا از اون موقع شروع شد. اما رابطه عاشقانه اونا بلافاصله بعد از اون سریال شروع نشد. جالبه بدونید که اوایل رابطه این زوج پنهونی بود، اما بالاخره اونا بعد از یه سالی مخفی کاری در اکتبر 2019 با به اشتراک گذاشتن یک عکس 2 نفره از خودشون این رابطه رو علنی کردن و به مخفی کاریشون پایان دادن. اما حتما میگین چرا مخفی کاری؟
جونم براتون بگه، چون کنان آجار بعد از بازی در سریال مریم اول با پارتنرش توی این سریال یعنی سرنای آکتاش رابطه عاشقانه داشت و بعد از اون بود که با آچلیا وارد رابطه شد و سرنای و آچلیا هم اون موقع‌ها دوست جونجونی هم بودن. دیگه تا ته قضیه رو خودتون بخونید. شماره 2. آیچا آیشین توران. آیچای زیبا در حال حاضر با کسی در ارتباط نیست. اما همین تابستون با شروع سریال داستان جزیره بود که شایعه رابطه داشتن اون و همبازیش توی همین سریال یعنی آلپ ناوروز سر زبونا افتاد و همچنان هم این حرف و حدیثا ادامه داره و باید دید در نهایت به واقعیت تبدیل میشه یا نه. حالا اگه از این خبر بگذریم، آیچا تا الان یه رابطه عاشقانه درست و حسابی و طولانی مدت نداشته و رابطه‌های اون شروع نشده تموم شدن. در سال 2015 بعد از بازی در سریال روز سیاه بود که خبر رابطه آیچا با بازیگر نقش پدرش توی همون سریال یعنی اوزجان دنیز همه رو شوکه کرد. اما انقدر که اوزجان اون سال درگیر حاشیه و شایعه‌های عاشقانه بود، اصلا راست و دروغ این خبر مشخص نشد که نشد. بعد از اون در سال 2016 با همبازیش در سریال آلتین سویها آراس آیدی یه رابطه کوتاه مدت رو تجربه کرد و بعد از اون خبرنگارا عکسایی از آیچا به همراه تاجری به اسم امید اروچ رو پخش کردن و ادعا کردن که این زوج با هم در ارتباطن. اما این رابطه آیچا هم معلوم نشد که اصلا کی شروع شد و کی تموم. شماره 1. فورکان آندیچ. فورکان در سال 2015 با بازی در سریال عروس‌های فراری به دنیس بایسال علاقه‌مند شد و اونا به مدت 1 سال با هم در ارتباط بودن. بعد از اون در سال 2017 با دیلان چیشک دنیز وارد رابطه عاشقانه و رمانتیکی شد. اما در کمال تعجب فورکان یه روز برای همیشه خونه مشترکشون رو ترک کرد و این رابطه به همین راحتی خاتمه پیدا کرد. فورکان در سال 2018 چند باری با اوزگه اوزاچار دیده شد. اما با اینکه اونا اعلام کردن که رابطه اونا دوستانه است، رفته رفته این دوستی به عشق تبدیل شد. اما چه عشقی که هنوز شروع نشده، اونم تموم شد. علاوه بر این روابط نافرجام با همبازی شدن فورکان و آیبوک پوسا در سریال همه جا تو، بارها شایعاتی از وجود رابطه عاشقانه بین این دو بازیگر به گوش رسیده که البته هر بار از طرف خودشون تکذیب شد و به گفته خودشون اونا فقط دوستای صمیمی همدیگن. به نظر من که آیبوکه و فورکان خیلی به هم میان. نظر شما چیه؟ خب بگیم ببینم، از دیدن این ویدیو لذت بردین؟ نظرتون در مورد کاری که آچلیا توپالئولو با دوست خودش سرنای آکتاش کرده چیه؟ نظراتتون رو برای ما بنویسید و این ویدیو رو حتما لایک کنید و عضویت توی کانال لنز رو هم فراموش نکنید.